خدمت خانم گیسو نیا هستیم، مدیر اجرایی مرکز اسناد حقوق بشر در ایران. خانم نیا، اگه ممکنه توضیح مختصری درباره خودتون و اینکه چه چیزی باعث شد که تصمیم بگیرید به مرکز اسناد حقوق بشر ایران بپیوندید واسه مخاطب ما بفرمایید. باشه. سلام به همه دوستان، من گیسونیا هستم و مدیر اجرایی جدید مرکز اسناد حقوق بشر ایران هستم و وکیل بین‌المللی. مرکز اسناد کارش مستندسازی نقض حقوق بشر در ایران هست و در شهر نیو هیون در ایالت کنتیکت در آمریکا هستیم. قبل از اینکه بیام مرکز، من در لاهه در دادگاه یوگسلاوی سابق کار می‌کردم و بعد از انتخابات سال 88 من در مسائل ایران تمرکز بیشتری کردم و تصمیم گرفتم که تمام وقتم رو بگذارم روی ایران و به همین دلیل به مرکز اومدم. بسیار عالی. خب پس اگر هدف شما حل مشکلات ایران بوده، اگه ممکنه بفرمایید که به نظر شما مرکز اسناد حقوق بشر ایران چگونه و از چه راههایی میتونه به حل مشکلات حقوق بشر در ایران کمک بکنه؟ باشه. به نظر من مرکز میتونه از راه دور کلی کمک بده به جریان حقوق بشر در ایران. الان در عصر تکنولوژی هستیم که به کمک اون الان در خدمت شما هستم. با همینطوری هم میتونیم با شاهدها در داخل ایران از طریق تلفن و اسکایپ و از ایمیل صحبت کنیم. در سالهای اخیر دنیا خیلی تغییر کرده و الان روش‌های برای ارتباط هست که قبلا غیر ممکن بود. کاری که مرکز انجام میده اینه که یک چارچوب تهیه میکنه که دیگران بتونن به وسیله اون مدارکشون رو به ما بدن. این مدارک خیلی مهم هستن و جمع‌آوری مدارک خیلی مهم هست برای استفاده در آشتی ملی یا محاکمه نقضین در دادگاه‌های بین‌المللی یا کمیته‌های حقیقت‌یاب. بسیار خانم نیا، فرمودید که پس از انتخابات خرداد ماه 88 بود که شما علاقمند شدید بیشتر روی مسائل ایران تمرکز بکنید. می‌دونید که در جریان اعتراضات پس از خرداد ماه 88 نقض گسترده حقوق بشر در ایران اتفاق افتاد بیشتر از پیش و کشور در یک بحران عمیق سیاسی اقتصادی فرو رفت. در حالی که می‌بینیم که بسیاری از شهروندان ایرانی در درون و بیرون از ایران از شرایط موجود ناراضی‌اند، ولی پرسش بسیاری اینه که در چنین شرایطی چه میتوان کرد و چه میشود کرد و همچنین میبینیم که برخی ایرانیان امید رو نسبت به تغییرات مثبت و سازنده در ایران از دست دادن. اگه ممکنه به طور خلاصه دیدگاه خودتون رو نسبت به شرایط موجود و چرایی نیاز به اصلاحات در این شرایط با توجه به بستر سخنرانی پیش رو در ونکوور که ایشالله شاهدش خواهیم بود برای مخاطبان بفرمایید. به نظر من وقتی در مورد اصلاح کردن حرف میزنیم، منظورمون اصلاح دولت یا حکومت نیست، چون در این زمان واقعا نمیتونیم مخصوصا از خارج کاری کنیم. الان علاقه من اصلاح فرهنگی و گفتگو با مردم ایرانه. سخنرانی من در ونکوور در مسائل مختلفه. یکی از اونا روش‌های ارتباط و آموزش حقوق بشری هست. در این 2 سال اخیر با کارگرهای زیادی در ایران صحبت کردم و آدمهای معمولی که در مورد دولتشون نگرانند و اصولا در ایران دسترسی به آموزش در مورد حقوق بشر کمه. درسته که در این 10 سال اخیر بعد از اینکه اینترنت به ایران اومد، یه قسمت از جامعه ایران دسترسی به متن‌های حقوق بشری از طریق اینترنت دارند، ولی اکثر مردم دسترسی ندارند. پس ما باید سعی کنیم که راه‌های مختلف مثل ماهواره و رادیوهای موج کوتاه و تکنولوژی تلفن‌های همراه استفاده کنیم تا با این دسته ارتباط بگیریم. یه نکته دیگه که در سخنرانی ونکوور میخوام در موردش صحبت کنم، بخشش در قوانین اسلام و کلاً بخشش در فرهنگ ایرانه. آخرین گزارش ما در مرکز درباره یک سری اعدام در سال 58 بود.
و من هیچ اعتمادی ندارم که اگر انقلاب دیگری اتفاق بیفته چنین اعدام‌های دوباره اتفاق نیفتند. به همین دلیل ما باید سعی کنیم تا اصول مثل بخشش و آشتی رو به همه یاد بدیم و از کشورهای مثل آفریقای جنوبی و یوگسلاوی سابق و رواندا و کشورهای غرب آفریقا که خودشون این پروسه رو طی کردن درس بگیریم. اصلاحگران و اصولگران و غیره به طور خودی و غیر خودی نگاه میکنند. تنها راه پیروزی برای ایران اینه که متحد باشیم. خیلی ممنونم از خانم گیسونیا. امیدوارم که به زودی شاهد حضور شما در ونکوور باشیم. مرسی، خیلی ممنون.